تصورش رو بکنید توی مدرسه معلمان ربات باشن و چیزی به نام کاغذ وجود نداشته باشه، همه چی دیجیتالی باشه. سلام و ارادت، کن هستم و خیلی خیلی خوش اومدید به این ویدیو. توی این ویدیو قراره در مورد آینده مدارس صحبت بکنیم که الان داغ رفتن مدارس، اول مهر و بوی ماه مهر و از این داستانا. قراره ببینیم توی 10 سال آینده، 15 سال آینده مدارس به چه شکلی خواهند بود، آموزش به چه نحوی توی مدارس انجام خواهد شد، چه امکاناتی مدارس آینده خواهند داشت. پس حتما ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. اول از همه باید با معلمان شروع بکنیم که توی آینده به احتمال خیلی زیاد به جای اینکه انسان‌ها بیان این کارو انجام بدن، ربات‌ها میان و امر تدریس رو به عهده میگیرن. مثلا شما توی کلاسی نشستی، یا رباتی هست که خستگی ناپذیر، هر سوال ازش بپرسی جواب میده، یا اینکه حالا خیلی بهتر هر شخصی متناسب با اون حالا استعدادی که داره معلم خاص خودش رو داره. مثلا من توی درس حالا زیست شناسی ضعیف ترم، مثلا توی درس ریاضی و فیزیک قوی ترم، اون ربات اینو میفهمه و مثلا وقتی بیشتری رو توی زیست شناسی واسه من میذاره که حالا اون سیستم مثلا قوی تر بشه، ریاضیات هم اونور همون کیفیتی که حالا خوب بوده رو داشته باشه. یه همچین چیزی رو ما به عنوان معلمات توی آینده خواهیم داشت، معلمایی که حالا ربات خواهند بود و بدون هیچ خستگی شما میتونی هر چقدر که سوال داشته ازشون بپرسی. توی مدارس آینده دیگه کلاس‌ها به شکل خشک نیست و دانش آموزا همه با هم به تخته نگاه بکنن، اونا عینک‌های وی آر یا واقعیت مجازی به چششون میزنن و واقعا خودشون وارد اون دنیا میشن. مثلا توی درسی مثل تاریخ که درس خیلی خشکی هم هست، به جای اینکه تئوری بیامون رو یادش بگیریم، مستقیم با زدن اون عینک‌ها وارد دنیای قدیم میشیم. مثلا دنیای زمان هخامنشیان رو میبینیم، اتفاقات و کوروش بزرگ و از اینجور پادشاهان قدیم ایران مثل باستان ایران، همه رو اونجا ما میتونیم داشته باشیم، از نزدیک اونا رو ببینیم. واسه جزوات هم دیگه لازم نیست ما از کاغذ استفاده بکنیم، عینک‌های واقعا افزوده رو میزنیم که با استفاده از اونا مثلا توی درسی مثل زیست شناسی قلب رو بدونیم که توی کاغذ ببینیم به صورت دو بعدی و تک بعدی میایم و به صورت سه بعدی اون رو میبینیم و جلوی ما قرار میگیره. اون موقع یادگیری خیلی بهتر میشه و میتونیم عمیق‌تر یادگیری رو انجام بدیم. و واسه کاغذامون دیگه چیز از به عنوان دفتر و اینا نخواهیم داشت، تبلت‌های دیجیتالی خواهند بود و میشه با استفاده از اونها ما جزوات، کتابامون و دفترامون رو بنویسیم، داخل اونا بنویسیم. دیگه از کاغذ خبری نیست، درختای کمتری قطع میشن و به محیط زیست هم کمتر آسیب میرسه. کتابایی که میتونن خب ویدیو داشته باشن، صدا داشته باشن، تصویر داشته باشن و بتونیم دیگه خیلی بهتر از اونها به جای اینکه خب از کاغذ استفاده بکنیم، از این تبلت ها و عینک ها واسه کتابامون و کاغذامون استفاده بکنیم. یا اینکه مدارسی که ما داریم دیگه مکان ثابتی ندارن، اصلا با اینترنت همه چی انجام میشه. دیدید دیگه توی متاورس مثلا شما میتونید خونه باشید ولی در واقع مثلا با استفاده از متاورس برید توی جلسه بشینید. حالا این میتونه توی مدارس هم اتفاق بیفته. مثلا افرادی که توی تهران، توی توکیو، توی مثلا لس آنجلس هستن میتونه همشون همزمان بیان و توی یه جا که یه مدرسه خواهد بود اونجا بشینن و با هم دیگه درس بخونن. دیگه لازم نیست به صورت فیزیکی برن داخل مدرسه، فقط با استفاده از اینترنت میان و این کار انجام میدن. و دیگه مدارس مثل الان نمیتونه باشه که هر جایی مثلا هر یه مدرسه ثابتی توی هر جا وجود داشته باشه. نه، اینجوری نیست و همه میتونن از داخل خونه های خودشون بیان و برن به مدرسه. اگه تو این ویدیو واسهتون جذاب بوده این ویژگی ها، خیلی خوشحال میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو حتما داخل بخش کامنت واسم بنویسید. واسه ارزشیابی دانش آموزا میان و از هوش مصنوعی استفاده میکنن. مثلا هر دانش آموز هوش مصنوعی مخصوص به خودش رو داره که تشخیص میده که آقا فلان کس توی حل مسئله چقدر قویه، توی کار تیمی چقدر کمک میکنه، توی داستانهای حفظیاتی و کار ادبیاتی اینا چقدر میتونه خوب باشه. و در کنار اونم گچت های پوشیدنی مثل ساعت‌های هوشمند و انگشترهای هوشمند رو خواهند داشت که بتونه آنالیز بکنه وضعیت بچه رو، اون دانش آموز رو که حالا چقدر خسته است، نیاز به استراحت داره. و حتی توی شب اونجا هستن ربات‌ها و شبانه دارن کار میکنن و آنالیز میکنن که آقا فلان دانش آموز توی شب خواب کافی داشته، غذای کافی خورده و از این چیزها رو میان آنالیز میکنن تا کیفیت آموزش به بهترین نحو ممکنش باشه. چاپگرهای سه‌بعدی چند وقتی است که خیلی ترند شده و همه دارن در موردش صحبت میکنن. حالا میتونه این چاپگرهای سه‌بعدی داخل مدارس استفاده بشه. مثلا توی درسی مثل فیزیک شما به جای اینکه بیای به صورت تئوری روی کاغذ چیز داشته باشی، مثلا یه پر رو به صورت سه‌بعدی اون رو پرینت میکنه و چاپش میکنه و نشون میده که آقا مثلا با این فرمول وزن اون وزنی که میتونه اون پل تحمل بکنه رو به دست میاری و به صورت عملی اون رو تست میکنه و اون وزن روی اون پل میذاری که ببینی واقعا تحملش میکنی یا نه. این خیلی جذابی میتونه باشه. مدارس همشون میتونن سرسبز از انرژی پاک استفاده بکنن. این همه چیزی که گفتم همش نیازمند برق داره. این برق از طریق انرژی خورشیدی به دست میاد و با استفاده از خورشید این برق تولید میشه. مدارس همه سرسبزن، از
امکانات خیلی خیلی بالایی میتونن برخوردار باشن. و همونطور هم که گفتم یک مدرسه خواهد بود که کل دنیا داخلش تعامل خواهند داشت. مدرسه‌ای که خب از ژاپن داره، از کره داره، از ایران داره، از عربستان داره، از آمریکا و از کشورهای اروپایی همه میتونن داخل اون مدرسه باشن و درس بخونن، چیزی که خیلی میتونه به یادگیری کمک بکنه، یادگیری جذاب‌تر، شیرین‌تر اتفاق بیفته. تصوری همچین مدرسه خیلی میتونه جذاب باشه، اصلا علاقه هر شخص رو به مدرسه خیلی میتونه افزایش بده و این میتونه یک پیش زمینه از مدارس باشه توی آینده، توی 10 سال آینده و 15 سال آینده. سعی کردم خیلی خلاصه در موردش بگم که چه ویژگی هایی میتونه داشته باشه مدارس توی آینده. مرسی که تا اینجا ویدیو دیدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و واسه دوستاتون هم بفرستید. تا ویدیو بعدی خیلی مخلصم. خدا نگهدار.